سرخط خبرها. موافقت با درخواست بریتانیا و فرانسه، شورای امنیت سازمان ملل برای بررسی آزمایش موشک ایران جلسه می‌گذارد. عقب نشینی در برابر معترضان، دولت فرانسه طرح افزایش مالیات سوخت را برای 6 ماه تعلیق کرد. جنب و جوش برای مذاکرات صلح افغانستان، نمایندگان دفتر سیاسی طالبان در قطر برای مشورت با رهبرشان به پاکستان رفتند. و پایان ریاست مردان بر علم باستان شناسی در آلمان، الکساندر بوش سنت 160 ساله را شکست. سلام، عصر بخیر. به اولین بخش خبری زنده امروز از تلویزیون فارسی بی بی سی خوش آمدید. شورای امنیت سازمان ملل متحد برای بررسی آزمایش موشک جدید ایران تشکیل جلسه می‌دهد. این جلسه به درخواست بریتانیا و فرانسه برگزار می‌شود. قرار است اعضای شورای امنیت سازمان ملل بررسی کنند که آیا آزمایش اخیر موشک ایران نقض مصوبه شورای امنیت بوده است یا نه. سه روز پیش مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا از آزمایش موشکی جدید ایران خبر داد و آن را نقض قطعنامه 2231 شورای امنیت خواند. علیرضا فولادی گزارش می‌دهد. اعضای شورای امنیت سازمان ملل امروز اینجا برای بررسی آزمایش موشکی ایران جمع می‌شوند. جلسه به درخواست بریتانیا و فرانسه پشت درهای بسته برای پاسخ به این سوال که آیا آزمایش موشکی تازه در ایران ناقض قطعنامه شورای امنیت بوده یا نه. جلسه ای که نتیجهش دست کم میتواند بر رویکرد متحدان اروپایی علیه ایران تأثیر داشته باشد. بریتانیا و فرانسه در پی ابراز نگرانی آمریکا حالا در این باره موضع گرفتند. جرمی هانت وزیر خارجه بریتانیا آزمایش موشکی ایران را تحریک آمیز، تهدید کننده و مغایر قطعنامه شورای امنیت خوانده. او گفته که دولت بریتانیا میخواهد این آزمایش ها متوقف شود. همزمان وزارت خارجه فرانسه نیز اقدام اخیر ایران را تحریک آمیز و عامل بی‌ثباتی منطقه خوانده و گفته با قطعنامه 2231 شورای امنیت تطابق ندارد. قطعنامه 2231 پس از توافق اتمی ایران و قدرت‌های جهانی در تابستان 3 سال پیش و با هدف تایید آن صادر شد. در این قطعنامه از ایران خواسته شده که از توسعه موشک‌های بالستیک که برای حمل کلاهک هسته‌ای طراحی شده خودداری کند. خبر آزمایش موشکی تازه ایران اما پس از 1 دوره وقفه در این نوع آزمایش ها منتشر شده. پس از هشدارهای دونالد ترامپ شمار این آزمایش ها کم شده بود. خبر آزمایش موشکی جدید ایران را ابتدا مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا منتشر کرد و حالا وزارت خارجه این کشور دوباره خواهان همراهی کشورهای اروپایی برای اعمال فشار بر ایران شده. ما مسیر توافق با ایران را تغییر دادیم. اقدامات بی‌ثبات کننده ایران و موارد دیگر ناقض روح آن توافق بود و امنیت مردم آمریکا و متحدانش را به خطر می‌انداخت. به جای آن ما داریم متحدان خود را هدایت می‌کنیم تا جلوی بلند پروازی‌های انقلابی ایران را بگیریم و به فعالیت‌های تروریستی ایران در جهان پایان دهیم. برای این کار به سازوکار جدید نیاز نداریم، بلکه باید به تقویت ائتلاف خود برای رسیدن به این نتیجه ادامه دهیم تا امنیت مردم خاورمیانه، اروپا و سراسر جهان را در برابر خطر ایران حفظ کنیم. اتهامات مطرح شده اما به گفته مقام‌های حکومت ایران بی اساس است. ایران که خبر آزمایش موشکی جدید را تایید یا تکذیب نکرده میگوید که برنامه موشکیش ارتباطی با قطعنامه شورای امنیت در رابطه با برجام ندارد. در این میان جواد ظریف وزیر خارجه ایران گفته موشک‌های ایران برای حمل سلاح‌های هسته‌ای طراحی نشدند. ایران به دنبال استفاده از سلاح هسته‌ای نیست. این موشک‌های ایرانی هم برای حمل سلاح‌های هسته‌ای تولید نشدند. در واقع موشک‌های تولیدی ما برای کلاهک‌های متعارف طراحی شدند. اظهارات وزیر خارجه آمریکا در مورد آزمایش موشک‌های ایرانی همانند گذشته از پایه غلط است. آنها بهتر است قطعنامه 2231 را مطالعه کنند. حکومت ایران میگوید برنامه موشکیش نیت دفاعی دارد و فارغ از فشارهای غرب به این آزمایش ها ادامه میدهد. اقدامی که به گفته بعضی ناظران سیاسی شاید نقطه عطفی تازه در رویکرد متحدان غربی آمریکا در قبال ایران و نزدیکتر کردن آنها به واشنگتن باشد.
علیرضا فولادی، بی بی سی. خشایر جنیدی همکارم از واشنگتن با ماست. خشایر، به نظر میرسه که تلاش‌های آمریکا برای اعمال فشار بر اروپا که اونها اقدام عملی بکنن داره جواب میده. انتظار آمریکا چیست از جلسه امروز؟ همینطور هست مجید. دیروز هم شاهد این بودیم براین هوک، نماینده ویژه آمریکا در امور ایران، که همراه با وزیر خارجه این کشور راهی اجلاس ناتو در بروکسل بود، از اروپایی‌ها خواست که حداقل تحریم‌هایی که خودشون قبلا در رابطه با برنامه موشکی ایران رو داشتن رو به اجرا بگذارند و فشار رو بر ایران در این رابطه افزایش بدن، و به این نکته اشاره کرد که آمریکا پیشرفت‌هایی داشته در مذاکراتش با دیگر اعضای ناتو در این باره. آمریکا خواستار این هست که فشار بر برنامه موشکی ایران افزایش پیدا کنه و خواهان توقف آزمایش‌های موشکی ایران هست. اروپایی‌ها هم چندان نظرشون متفاوت با آمریکایی‌ها نیست، متأ در این مدتی که آمریکا از برجام خارج شده، به خاطر که گفتگوهایی که اروپایی‌ها با ایران داشتن و سعی دارن که ایران رو در برجام نگه دارن، در این رابطه مقداری کجدار و مریض رفتار کردند. البته با واکنش یکی دو روز گذشته فرانسه و بریتانیا و همراهی اونها با آمریکا در شورای امنیت، میشه دید که اونها هم خواستار فشار بر ایران در این رابطه هستند. البته در داخل شورای امنیت معلوم نیست که آیا روسیه و چین با آمریکایی ها و اروپایی ها بخوان همراهی بکنن یا نه، اما همین که اروپایی ها دارن همراهی میکنن با آمریکایی ها، حداقل در ظاهر در کلام، این یک دستاورد هست تا به اینجا برای آمریکا. خیلی ها میگن دست آویختن آمریکا به قطعنامه 2231 شورای امنیت، که عملا خودش از با خارج شدن از در واقع برجام به نوعی اون رو در واقع برخی در شبکه‌های اجتماعی میگن که نقض کرده، به نوعی شوخی هست که حالا در مورد آزمایش موشکی ایران به اون دست بیازه آمریکا. چقدر این تفسیر از این قطعنامه چطور توسط کی انجام خواهد شد در شورای امنیت؟ این نکته که شما اشاره کردید در حقیقت موضعی هست که دولت ایران هم بهش اشاره کردند، منتها اروپایی ها که از برجام خارج نشدند و این رو میتونن بگن که به هر حال فرانسه و بریتانیا به برجام پایبند بودند و اونها به استناد قطعنامه 2231 این موضوع رو دارن در شورای امنیت بررسی میکنن. به هر حال مرجع تصمیم گیرنده در این رابطه خود شورای امنیت خواهد بود. ممنونم ازت خشایر. ما در طول روز جلسه رو هم بررسی خواهیم کرد و به محض اینکه برگزار بشه باز به تو برخواهیم گشت. ممنون از تو. سازمان عفو بین الملل میگوید مقام های ایران با سکوت درباره سرنوشت و مکان دفن هزاران زندانی سیاسی که 30 سال پیش در زندان ها اعدام شدند به جنایت علیه بشریت ادامه میدهد. عفو بین الملل از سازمان ملل خواسته در مورد اعدام های سال 1367 تحقیق مستقل انجام دهد. شمار زیادی از زندانیان سیاسی ایران در تابستان سال 1367 به دستور آیت الله خمینی رهبر وقت و به تشخیص هیئت هایی که او تعیین کرده بود بدون برگزاری محاکمه اعدام و در گورهای بینام و نشان دفن شدند. رهبر ایران ضمن حمایت از کلیات قانون ممنوعیت به کارگیری بازنشستگان میگوید این قانون نیاز به اصلاح دارد. آیت الله خامنه‌ای گفته این قانون راه را برای جوانها باز می‌کند، اما نباید مانع به کارگیری همه افراد با صلاحیت و با تجربه شود. او توضیح داده که در بعضی موارد مسئولان برای به کارگیری چنین افرادی در مغایرت با قانون جدید از او اجازه ویژه می‌خواهند و او هم در مواردی اجازه داده است. در هفته‌های گذشته انتقادهایی از وجود استثناها در اجرای این قانون مطرح شده بود. یک عضو کمیسیون آموزش و تحقیقات مجلس ایران میگوید گزارش‌ها در مورد تعرض جنسی به دانش آموزان مدرسه پسرانه در اصفهان را با حضور وزیر آموزش و پرورش پیگیری خواهد کرد. مدیر این مدرسه برکنار شده و دادستانی اصفهان در حال بررسی پرونده است. گفته شده این تعرض‌ها 2 سال جریان داشته و مضمون پرونده کودکان را با غم تهدید کرده که نباید به کسی چیزی بگویند. رئیس جمهوری ایران امروز هشدار داده که اگر آمریکا جلوی فروش نفت ایران را بگیرد، صادرات نفت از خلیج فارس مختل خواهد شد. به نظر می‌رسد که هشدار حسن روحانی اشاره به احتمال بستن تنگه هرمز از سوی ایران باشد. آمریکا بداند ما نفتمان را می‌فروشیم و خواهیم فروخت و آمریکا قادر نیست جلو صادرات نفت ایران را بگیرد. بداند اگر روزی بخواهد جلو نفت ایران را بگیرد،
نفتی از خلیج فارس صادر نخواهد شد. حسن روحانی بود رئیس جمهور ایران. اما با ادامه اعتراض ها در فرانسه، دولت این کشور تصمیم گرفته افزایش مالیات سوخت را تا 6 ماه تعلیق کند. دولت امانوئل مکرون میخواست با این کار مصرف انرژی های پاک را تشویق کند، اما سه هفته اخیر پاریس و بعضی دیگر از شهرهای فرانسه شاهد اعتراض های گسترده به این تصمیم بودند. در این اعتراض ها 4 نفر کشته و 100 نفر زخمی شدند. ایرج ادیبزاده روزنامه‌نگار از پاریس پایتخت فرانسه با ماست. آقای ادیبزاده، به نظر میرسه آقای مکرون مجبور به عقب نشینی شده. بله، مجبور به عقب نشینی شده. حتی نخست وزیر سخنرانی که کرد خیلی جالب بود، گفتش که این خشمی که به وجود اومد ضروری است که ناشنوا نباشیم یا خود را به نابینایی نزنیم. این خشم در بی‌عدالتی ریشه داره. نخست وزیر سه‌شنبه 4 دسامبر با رئیس جمهور صحبت میکرد و این سخنرانیش از تلویزیون های مختلف پخش میشد در فرانسه، از جمله به حال یه جوری به این جنبش جریق زرد ها میخواست بگه که یه مقدار به اونها امتیاز میده، اما هنوز اثری از اینکه این امتیاز ها اونها رو راضی کرده باشه نیست. به حال میدونید اعلام کرد که غیر از اینکه اون مالیات که اعلام شده بود برای گازوئیل و بنزین از اول ژانویه آینده، اون رو برای 6 ماه انجام نمیدن و اون رو به عقب میندازن. به علاوه هر سال در اوایل ژانویه گاز و برق هم یه مقدار قیمتش میره بالا، اعلام کردن که اینم نمیره بالا. به علاوه کنترل تکنیک اتومبیل ها که هر سال باید انجام بشه، این رو هم گفتن قیمتش بالا نمیره و هر حال همون قیمت ها هست. اما اون چیزی که واقعا هست که دولت در صدد این هست که به نوعی از این بحران بیرون بره، هنوز معلوم نیست آیا روز شنبه آینده باز هم این جلیق زرد ها و کسانی که اومدن و روز شنبه سیاه رو به وجود آوردن، آیا باز هم به شانزلیزه، به اتوال، اون خیابان‌های مرکزی، به خصوص جاهایی که فروشگاه های گرون هست و الان کمتر از 3 هفته به این جشن نوئل مونده، جشن‌های آخر سال مونده، معمولاً در این زمان مردم میرن به فروشگاه‌ها برای خرید هدایاشون، اما الان فروشگاه‌ها خلوت، یه مقدار اعتراضات زیادی هم برپا شده. به هر حال اون چیزی که تا الان معلومه، محبوبیت رئیس جمهور و نخست وزیر به شدت کاهش پیدا کرده. از محبوبیت رئیس جمهور 6% کم شده به 23% رسیده، یعنی سقوط کرده. ادوارد فیلیپ هم 10% کاهش پیدا کرده و به 36% رسیده. اینا نشون میده که به هر حال وضعیت دولت در وضعیت خوبی نیست. الان همین امروز که من با شما صحبت میکنم، جلیق زردها 175 پمپ بنزین رو در سراسر فرانسه محاصره کردن و اجازه دادن بنزین به اتومبیل ها رو نمیدن. یه مقدار در بعضی از جاها کمبود سوخت به وجود اومده، یعنی در واقع بالا بردن اون درجه نارضایتی تا دولت به حال به امتیازهای بیشتری بده. امتیازهایی که آقای ادیبزاده، ببخشید میخواستم به همین مسئله اتفاقا همین سوال رو داشتم. به نظر میرسه که اعتراضها چیزی فراتر از قانون، این قانون اخیر هست. یعنی به نظر میرسه همونطور که خودتون هم گفتین، مسئله عمیق‌تر از این حرف هاست. کاملا درسته، عمیق‌تر از این حرف هاست. چون فرانسه به هر حال وضعش در این سالهای اخیر، من نمیگم با اومدن آقای امانوئل مکرون بد شده، ولی از قبل از اون حکومت آقای اون رئیس جمهور سوسیالیست وضع خراب شده بود و یه مقدار از نظر اقتصادی، بیکاری و اینها به هر حال وضع مردم خوب نبود. اینه که الان مردم، یعنی همون معترضین، در فکر اینن که به هر حال کاری بکنن که از مالیات ها بالا نره، کم بشه، یه مقدار به دادن خونه های دولتی اضافه بشه، بعد برای این مسئله سکوریته سوسیال که خیلی برای دولت مهمه، یعنی در دولت فرانسه مسئله بیمه های اجتماعیش در دنیا خیلی مشهوره، چون هر کس که بیمار باشه میره بیمارستان میتونه حتی 1 اورو هم پرداخت نکنه. اینا الان تصمیم گرفتن یه مقدار هم بر بودجه بیمه های اجتماعی که یک مقام به هر حال اقتصادی گفته الان بیمه های اجتماعی
تقریبا ورشکسته است اضافه بکنن. همین باعث نارضایتی مردم میشه، به خصوص چیزهایی که سنتیه، مثلا همین بیمه های اجتماعی برای فرانسوی ها سنتیه. آقای سرکوزی هم اومد خواست یه مقدار اضافه بکنه، بعد برحال اعتصاب ها را افتاد و این جنجال ها. ممنونم از شما آقای ادیبزاده، روزنامه‌نگار از پاریس. ما برنامه خبری بی بی سی رو با سرخط خبرهای مهم روز ادامه میدیم. به درخواست بریتانیا و فرانسه، شورای امنیت سازمان ملل متحد برای بررسی آزمایش موشکی جدید ایران تشکیل جلسه میدهد. با ادامه اعتراض‌ها در فرانسه، دولت این کشور تصمیم گرفته افزایش مالیات سوخت را تا 6 ماه تعلیق کند. در ادامه برنامه، پایان ریاست مردان بر علم باستان شناسی در آلمان، الکساندرا بوش سنت 160 ساله را شکست. یک منبع از گروه طالبان در شورای کویت به بی بی سی گفته که هیئتی از دفتر سیاسی طالبان در قطر به پاکستان رفته. بعضی گفتند که رهبر طالبان این هیئت را برای مشورت فراخوانده، اما بعضی دیگر میگویند پاکستان از آنها دعوت کرده. شیر محمد عباس استانکزی، رئیس دفتر سیاسی طالبان در قطر، و شهاب الدین دلاور، ضیاءالرحمن مدنی و عبدالسلام حنفی از اعضای این دفتر در این هیئت حضور دارند. در همین حال رسانه‌های پاکستان گزارش کردند زرمای خلیزاد، نماینده ویژه آمریکا برای مذاکرات صلح افغانستان، امروز به پاکستان رفته است. وعید مژده، تحلیلگر مسائل سیاسی افغانستان از کابل با ماست. آقای مژده، به نظر میرسه که تحرکاتی در حال شکل گرفتن هست با کمک آمریکا و همینطور موافقت‌هایی که دولت افغانستان کرده. چقدر فکر می‌کنید این بار طالبان جدی است در مذاکرات؟ در حالی که خوشبینی ها در مورد مذاکرات صلح افغانستان ابراز میشه، اما و آقای اشرف، آقای خلیلزاد هم سومین سفر خود به منطقه به خاطر مذاکرات صلح آغاز کرده، اما به نظر میرسه که آنچه که طالبان تقاضا داشتند در نشست اول با آقای خلیلزاد، هنوز هیچ کدام از اون سه خواست تحقق نیافته. سه تا خواست طالبان در اون نشست این بود که اول آمریکایی‌ها تاریخ خروج نیروهایشان را تعیین کنند، دوم موضوع لیست سیاه و حذف نام رهبران طالبان، و سومین مسئله موضوع آزادی زندانیان که تاکنون هیچ کدام از اینا تحقق نیافته. اما باز هم خوشبینی‌های ابراز میشه که مذاکرات در حال پیشرفت است، به این دلیل که طالبان از آمریکایی‌ها تقاضای تاریخ برای خروج نیروهایشان دارند و چنین چیزی اتفاق نیفتاده. من فکر می‌کنم که هنوز زود است که ما خوشبینی ابراز کنیم در مورد ای که واقعا این مذاکرات به پیشرفت نائل خواهد شد. دولت افغانستان نقشه راهی ارائه کرده بود برای مذاکرات صلح، اما از اون طرف میدونیم که طالبان بارها گفتن که حاضر نیستن با دولت افغانستان مستقیما وارد مذاکره بشن و میخوان مستقیم با آمریکا مذاکره کنن. آیا فکر می‌کنید در مورد این درخواستشون به نتیجه رسیدن؟ من فکر نکنم، به خاطر اینکه همونطوری که شما اشاره کردین، خواست طالبان اول مذاکره با آمریکایی هاست. طالبان میگن که مسئله افغانستان دو بُعد داره، یکی بُعد خارجی قضیه است که حضور نیروهای خارجی در افغانستان است، و دوم موضوع است که باید بین خود افغان‌ها سر آینده افغانستان بحث شود. آمریکایی ها میتونن در مورد اول، یعنی خروج نیروهایشان از افغانستان، با ما مذاکره کنن و بعد از او مذاکرات بین الافغانی را خود ما برای خواهیم انداخت با دولت افغانستان و با جهت هایی که در افغانستان به هر حال صاحب نفوذ و اقتدار هستند. این مسئله خودش موضوع خیلی مهمی است. در این حال این که آقای ماتیس، وزیر دفاع ایالات متحده آمریکا، و همچنان دبیرکل ناتو تاکید بر این دارند که ما قصد خروج از افغانستان را نداریم، به نظر من طالبان دو راه در پیش دارند: یا از مذاکرات بیرون شوند و یا این خواست آمریکا را بپذیرند. آیا کدام این دو تا را خواهند پذیرفت هنوز مشخص نیست، اما تا جایی که من از طالبان شناخت دارم، سرسختی اونا در مواضعشان که در موضوع سالها پیش در موضوع عدم سپردن اسامه بن لادن که برایشان خیلی هم گران تمام شد، نشان میده که اونا کوتاه نخواهند آمد. ممنونم از شما وعید مژده، تحلیلگر مسائل سیاسی افغانستان از کابل.
رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه آمریکا را به دلیل وضع تحریم‌های علیه ونزوئلا سرزنش کرده است. آقای اردوغان که برای اولین بار به ونزوئلا رفته با نیکولاس مادورو رئیس جمهوری این کشور دیدار کرد. آقای اردوغان گفته تحریم‌های آمریکا تنبیه همه مردم ونزوئلا است. اسرائیل میگوید ارتش این کشور تونل‌هایی را که از خاک لبنان به سرزمین‌های اسرائیلی می‌رسید بمباران کرده است. به گفته اسرائیل این تونل‌ها را حزب‌الله لبنان حفر کرده بود. یک سخنگوی ارتش اسرائیل گفته عملیات تنها در محدوده خاک اسرائیل انجام شده و اسرائیل وارد حریم لبنان نشده. او میگوید این تونل پس از عملیات دیگر قابل استفاده نیست. بنیاد آسیا در تحقیق تازه‌اش میگوید بیش از 61% مردم افغانستان معتقدند که این کشور به سمتی نادرست در حرکت است. 32% دیگر اما به آینده افغانستان خوشبین هستند. در حالی که قرار است در بهار آینده انتخابات ریاست جمهوری در افغانستان برگزار شود، گروهی گفتند تصمیم ندارند در این انتخابات شرکت کنند. علی حسینی از کابل گزارش می‌دهد. در نظرسنجی امسال بنیاد آسیا که 5 ماه پیش انجام شده، بیش از 15,000 نفر در سراسر افغانستان به سوال‌های مختلفی از حکومتداری گرفته تا تلاش برای مذاکرات صلح پاسخ دادند. بهبود امنیت و اقتصاد، بازسازی و بهتر شدن حکومتداری از دلایل خوشبینی 32% است که میگویند افغانستان به سمت درستی در حرکت است. ناامنی و بیکاری هم سبب شده که 61.2% مردم بگویند کشور به سمت درستی حرکت نمی کند. رقمی مشابه سال گذشته. سال 2015 و 16 پایین‌ترین ارقام را داشتیم از لحاظ خوشبینی مردم به سوی آینده. در سال 2017 و 18 چنین خوشبینی در حال استحکام است، یعنی تغییر بسیار قابل ملاحظه نامده. دلایل اصلی بدبینی افغان‌ها با آینده هم این هاست. 72% از ناامنی نگران هستند، 37.6% از وضعیت اقتصادی و 23% دیگر هم از وضعیت حکومتداری. در حالی که امروزها خبرها درباره تلاشها برای مذاکرات صلح بیشتر از گذشته شنیده می شود، در نظرسنجی بنیاد آسیا آمده که بیش از 53% مردم افغانستان به این باورند که بین دولت و گروه طالبان مصالحه امکان دارد. البته زنان نسبت به مردان 15% کمتر به این باور هستند. قرار است حدود 4.5 ماه بعد مردم افغانستان به پای صندوق‌های رأی برای انتخاب رئیس جمهور بروند. آمار بنیاد آسیا نشان می‌دهد که تصمیم برای شرکت در این انتخابات نسبت به انتخابات قبلی 10% کاهش یافته و به 67% رسیده. نظرسنجی بنیاد آسیا میگوید که میزان رضایت افغان‌ها از دموکراسی از 57% در سال گذشته به 61% در سال جاری رسیده. 37% از افغان‌ها هم میگویند که ترجیح می‌دهند افغانستان را برای دستیابی به زندگی بهتر ترک کنند. علی حسینی، بی بی سی، کابل. 16 در ریاست مردان بر یکی از بزرگترین مؤسسات پژوهشی آلمان و حالا یک زن. در برنامه امروز 100 زن سراغ پروفسوری جوان رفته ایم. او اولین زنی است که به ریاست موزه مرکزی رومی آلمان رسیده است. دومین مؤسسه پژوهشی آلمان در زمینه علم باستانشناسی و یک مرکز علمی شناخته شده در سطح بین‌المللی. الکساندرا بوش رئیس جدید موزه میگوید با وجود راه طولانی که زنان آلمانی طی کردند، این کشور بخشی از جهانی هنوز مردانه است و رسیدن به این موقعیت برای او ساده نبوده. مریم انصاری در شهر ماینز به سراغ او رفته. آرشیو موزه مرکزی رومی آلمانی گوشه‌ای از مؤسسه عظیم متعلق به انجمن لایبنیتس، با یکی از بزرگترین کتابخانه‌های باستانشناسی جهان و چندین موزه و مؤسسه تحقیقاتی و بیش از 11 میلیون بودجه سالانه. پس از 166 سال ریاست مردهای اغلب مسن، حالا سکان این سازمان عریض و طویل در دستان یک زن قرار گرفته است. پروفسور الکساندرا بوش که با اشتیاق بخشی از این گنجینه را به من نشان می‌دهد. صدها هزار قطعه که رازهای تاریخ بشریت را در خود جای دادند و می‌گوید باستانشناسی علمی است محافظه‌کار و سنتی که تا همین دو دهه پیش به شدت مردانه بوده.
از 10 سال پیش به این طرف نقطه عطفی در این رشته رخ داد، طوری که حالا 4 مؤسسه تحقیقی باستانشناسی در آلمان و اتریش به دست زنان اداره میشن. بدون این پیشرفت قطعا ممکن نبود که امروز من در این پست باشم. زنان 100 سال پیش در آلمان حق رأی را به دست آوردن. در این کشور زنان پرنفوذ و قدرتمند زیادی در سیاست، اقتصاد و جامعه علمی نقش بازی می کنند. ولی هنوزم می شنویم که برابری یه زنان به دنبالش بودن تحقق پیدا نکرده. بله، من فکر می کنم که در بسیاری عرصه ها هنوز برای رسیدن زنان به سطوح مدیریت یک سقف شیشه ای وجود داره. ما در دنیایی زندگی می کنیم که هنوز به شدت مردان است و اونها شبکه های قدرت خودشون رو مدام باسولید می کنن. خانم بوش معتقد است که نگاه از بالا به زن در آلمان اشکال پنهان و زیرپوستی دارد و پس ذهن خیلی هاست بدون آنکه به آن آگاه باشند. یک مثال بزنم. زمانی که من مدیریت بخشی از این مؤسسه رو داشتم، وقتی با 2 همکار مردم که مسن‌تر بودن وارد نشستی می‌شدیم، همه فکر می‌کردن من منشی یا دستیار اونها. و من می‌دیدم که چقدر این تصور جا افتاده که زن باید منشی و مرد مدیر باشه. الکساندرا بوش تنها زنی بود که برای رسیدن به ریاست این مؤسسه وارد رقابت با مردان همردیف خود شد و کم نبودند اطرافیانی که تلاش کردند او را از این کار منصرف کنند. برای من خیلی مهمه که زنها رو تشویق کنم که از گوشه آسوده‌ای که برای خودشون درست کردن بیرون بیان، چون رسیدن به سطوح بالای مدیریت مسیر سنگلاخیه و خیلی از زنها که حتی تواناییش رو دارن از قدم گذاشتن درش میترسن. باید این رو هم بگم، من میخوام رئیس خوبی هم برای زنها و هم برای مردها باشم. موفقیت در کار به بهای شکست در زندگی خصوصی او تمام شده و میگوید برای زنها حمایت جامعه، قانون و کارفرما مهم است. من در میان آشنایان زنم میبینم که چه فشاری رو تحمل میکنن که بتونن هم خانواده و هم کار رو با هم پیش ببرن. اما رسیدن به موقعیت‌های بالای کاری و حفظ خانواده فقط زمانی برای یک زن ممکنه که شریک زندگیش با جون و دل ازش حمایت کنه و پا به پای اون خانه و بچه ها رو بچرخونه. الکساندرا بوش معتقد است سیاست‌گذاری برای رسیدن به برابری حقوقی میان زن و مرد نقش محوری دارد و چارچوب‌هایی را به وجود می‌آورد که در آن مردان و زنان با حساسیت و آگاهی بیشتری رفتار خود را بازنگری و کنترل کنند. مریم انصاری، ماینز. برنامه امروز هشتگ شما به افزایش قیمت خرید و اجاره مسکن در تهران اختصاص داره. بالا رفتن قیمت ها چه تأثیری بر اقتصاد خانواده شما گذاشته؟ آیا تسهیلات بانکی موجود برای خونه دار شدن کافیه؟ برای اینکه نظر شما رو بشنویم از طریق یکی از این راه ها که الان روی صفحه تلویزیون میبینید با ما تماس بگیرید. همچنین نظر و شماره تلفن خودتون رو میتونید به پیامگیر ما در تلگرام بفرستید که از @BBC شما. هشتگ شما ساعت 7:30 شب به وقت تهران. سپاس که BBC فارسی رو انتخاب کردید. تا دقایقی دیگه با خلاصه خبرها با شما خواهم بود.